امروز میخوایم به 100 نقطه از ایران سر بزنیم که هر ایرانی قبل از مرگ باید حتما اینجا رو ببینه. لایک و سابسکرایب یادت نره. بریم سراغ ویدیو. کاخ گلستان، قدیمی ترین مجموعه سلطنتی تهران که مربوط به دوره قاجار. ترکیبی هم هست از معماری ایرانی و اروپایی. برج میلاد، ششمین برج بلند مخابراتی دنیا که هم رستوران گردان داره، سکوی دید داره، موزه داره، فکر کنم بانجی جامپینگ داره و یه سری تفریحات دیگه. پل طبیعت، پل پیاده روی مدرن روی بزرگراه. نماد معماری نوین شهری، مناسب هم هست برای پیاده روی و عکاسی. بازار بزرگ تهران، بازار سنتی و بزرگ با معماری قدیمی، قلب تجارت پایتخت که پر از کاروانسراها و سراهای تاریخی. دربند تهران، مسیر کوهنوردی با رستوران‌های سنتی در دل طبیعت که البته شروع مسیر صعود به توچاله. کاخ سعدآباد، مجموعه ای از کاخ‌های سلطنتی پهلوی در دل طبیعت دربند، پر از موزه و آثار تاریخی. کاخ نیاوران، اقامتگاه آخرین شاه ایران، ترکیبی از مدرنیته و سنت ایرانی با یک باغ زیبا. موزه ایران باستان، مهمترین موزه تاریخی ایران که آثار دوران پیش از تاریخ تا ساسانیان درش گنجانده شده. موزه هنرهای معاصر، این موزه دارای مجموعه ای از آثار هنری مدرن ایران و جهانه که یکی از غنی‌ترین گالری‌های خاورمیانه هم هست. میدان نقش جهان، میدانی تاریخی که ثبت جهانی یونسکو شده و محصور بین مسجد شاه و عالیقاپو و سردر قیصریه که همون ورودی بازاره. مسجد شیخ لطف الله، این مسجد شاهکار معماری اسلامیه که تو میدان نقش جهان اصفهان قرار گرفته. البته بدون مناره است و فقط برای درباریان ساخته شده بوده. مسجد شاه اصفهان، نماد معماری صفوی با کاشیکاری‌های فوق‌العاده، ورودی با شکوه و گنبدی عظیم که البته تو تصویر مشخص نیست. اگر حضور پیدا کنید اونجا عظمت این مسجد رو درک می‌کنید. کاخ عالیقاپو، کاخ عالیقاپو یک کاخ منحصر به فرده که از هر طرف یه طبقه رو نشون میده. دارای ایوان دید و سالن موسیقی که این سالن موسیقیش گوش از سر آدم میبره. 33 پل تاریخی صفوی روی زاینده رود همیشه زنده. اینجا محل پیاده روی، تجمع، شعرخوانی‌های شبانه است. پل خواجو که به نظرم یکی از پل‌های زیبای تاریخی ایرانه. پلی تاریخی با معماری دو طبقه، ترکیبی از پل، سد و عمارت‌های تفریحی. یه سری حقایقی پشتش هست که اگه بدونید پر و بالتون میریزه. منار جنبان، مناره‌ای که با تکان دادن یکی دیگری هم میلرزد. کلیسای وانک، کلیسای تاریخی ارامنه در جلفای اصفهان که البته گردش در همون جلفا بسیار بسیار دلچسبه. خانه مشیرالک، خانه تاریخی با آینه‌کاری‌ها، کاشی‌کاری‌ها و معماری فاخر از دوره قاجار. باغ پرندگان اصفهان که البته من زیاد موافق با دیدن اینجور جاها نیستم. حافظیه شیراز، آرامگاه حافظ شیرازی با فضایی پر از عطر و گل و شعر. سعدیه، مقبره حضرت سعدی، شاعر بزرگ که محیطی دلچسب و سرسبز داره. باغ ارم شیراز، باغی زیبا با درختانی سرسبز و گلهای رنگارنگ مثل بهشته. باغ دلگشای شیراز، باغی تاریخی و فوق‌العاده برای استراحت و لذت بردن از طبیعت زیبای شیراز عزیز. ارگ کریم خان، قلعه‌ای است تاریخی در وسط شهر با معماری ساده اما جالب. مسجد نصیرالملک که البته بهش مسجد صورتی هم میگن، با کاشیکاری‌ها و نورپردازی‌هایی که آدمو محو میکنه. بازار وکیل شیراز، بازاری قدیمی و سنتی پر از همه چیز. حمام وکیل شیراز، حمامی قدیمی که الان تبدیل به موزه شده، معماریش خیره کننده است. تخت جمشید، یک آثار باستانی از دوره هخامنشیان که یک میراث عظیم تاریخیه. نقش رستم، محل دفن شاهان هخامنشی و سنگ نوشته‌هایی از دوران باستان. بافت تاریخی یزد، بزرگترین شهر خشتی جهان، پر از بادگیرهای زیبا که به نظرم باید اسمش رو گذاشت شهر زندگی. آتشکده زرتشتیان یزد، آتشکده قدیمی و مقدس برای زرتشتی‌ها با شعله‌هایی که هزاران سال روشنه. باغ دولت‌آباد، باغی تاریخی با بادگیرهای خاص و البته فضای دلچسب. میدان امیر چخماق، میدانی زیبا با مسجد و ساختمان‌های تاریخی که در دل مرکز شهر یزد قرار گرفته. دخمه زرتشتیان یا برج‌های خاموشان، جایی که زرتشتیان برای خداحافظی با مردگانشون استفاده می‌کردن که البته داستانش داستان جالبیه. قنات زارش یزد، قدیمی ترین و طولانی ترین قنات ایرانه که هنوزم داره کار میکنه. خانه لاری‌های یزد، خانه تاریخی با معماری خاص و حیاتی زیبا.
مسجد جامع یزد، مسجدی با کاشی‌های رنگارنگ و گنبدهای بلند که تاریخ رو بهت نشون میده. نارین قلعه میبود، قلعه قدیمی از دوران پیش از اسلام که بسیار ارزش دیدن داره. کاروانسرای زین الدین، کاروانسرای باستانی وسط بیابان با معماری خاص و دیدنی. باغ شاهزاده ماهان در کرمان، باغی فوق‌العاده در دل کویر با درخت‌های سرسبز و آبشارهای زیبا و البته مهندسی آب پیشرفته. ارگ بم، قلعه باستانی که روزگاری بزرگترین قلعه خشتی دنیا بود. بازار کرمان، بازار قدیمی و سنتی با کالاهای دستساز و فضای دلنشین و البته اگر رفتید اونجا قوت یا قوتو یادتون نره. گنبد جبلیه، بنای تاریخی با معماری خاص که میشه به عنوان یکی از عجایب کرمان ازش یاد کرد. کلوت‌های شهداد، پدیده‌های طبیعی شگفت‌انگیز در دل کویر ایران که به صورت برج‌های خاکی دیده میشن که البته تو جاهای دیگه ایران داریم ازش. و همینجا من یه پرانتز باز کنم، اگر اینجا رفتید خواهش میکنم با طبیعت مهربان باشید. حمام گنجلی خان، حمامی تاریخی که الان تبدیل به موزه شد و هنر معماری قدیمی رو نشون میده. روستای کندوان، یه روستای عجیب با خونه هایی که تو دل کوه کنده شدن و انگار سفر کردی به یک قصه سنگی. مسجد کبود تبریز، مسجدی که بهش میگن فیروزه اسلام. این مسجد با کاشی‌های آبیش و تاریخ عجیبش آدمو میخکوب میکنه. بازار قدیم تبریز، قدیمی ترین بازار سرپوشیده دنیا که وقتی درش قدم بزنی انگار داری تو تاریخ قدم میزنی. دریاچه ارومیه، یک دریاچه نمکی که تا چند سال پیش داشت خوش میشد ولی دوباره جون گرفت و البته هنوز هم در معرض خطره. کلیسای سنت استپانوس، کلیسایی وسط کوه و دشت، یک کلیسای سنگی از قرنهای گذشته. دریاچه شورابیل، یه دریاچه خوشگل وسط شهر اردبیل که دورش میتونی پیاده روی کنی، دوچرخه سواری کنی و کلی هم کافه و تفریحات جالب داره. بقعه شیخ صفی الدین اردبیلی، آرامگاه پدر معنوی صفویان که البته یک معماری خفن و باحال داره که خیلی خاصش کرده. تو اردبیل البته میتونید به سرعین هم برید، یک شهر کوچیک اما پر از چشمه‌های آبگرم. کاخ سلیمانی کرج، یک کاخ قجری با نقشه‌های خاص و حال هوای قدیمی. بریم سراغ ایلام و برسیم به تنگه رازیانه، یک دره باریک و پر از صخره‌های خاص. قلعه والی، یک قلعه قدیمی و خوشگل وسط شهر ایلام، یادگار زمان قاجار و حال و هوای تاریخی. ساحل بوشهر، ساحلی دلانگیز با آبهای گرم خلیج فارس و البته کوچه‌های قدیمی و معماری خاصش. قلعه بیرجند، یک قلعه قدیمی با معماری خاص که از بالاش میتونی دید کاملی از شهر بیرجند داشته باشی. روستای ماخونیک، روستایی که به عجیب ترین روستای ایران هم معروفه. حرم امام رضا امام هشتم شیعیان، مهمترین مکان زیارتی ایران. آرامگاه فردوسی، آرامگاه شاعر بزرگ ایرانی که حافظه تاریخی ایران رو زنده نگه داشت. چوغازنبیل، معبدی باستانی از دوره ایلامی ها و یک سازه باستانی که هنوزم عظمتش رو حفظ کرده. سازه های آبی شوشتر، سیستم های آبی کهن و پیچیده‌ای که قدمتشون به دوران ساسانیان میرسه و توش میتونی تاریخ مهندسی باستان رو ببینی. گنبد سلطانیه، گنبدی بزرگ و تاریخی از دوره مغول‌ها که به عنوان یک آثار یونسکو ثبت شده. جنگل ابر سمنان، یک جنگل رویایی و اسرارآمیز برای دوستداران طبیعت. کوه خواجه، کوهی با قلعه‌های تاریخی و آثار باستانی زیبا. قلعه علمود، قلعه‌ای در دل کوههای صعب العبور که یکی از مراکز تاریخی اسماعیلیه بوده. کاروانسرای سعدالسلطنه، کاروانسرای بزرگ و زیبا با معماری منحصر به فرد که در گذشته محل توقف کاروانها بوده. کاخ 40 ستون قزوین، کاخی از دوران صفوی با معماری زیبا و تاریخی که توش میتونی جلال و شکوه اون دوران رو ببینی. روستای پالنگان، روستای خوشمنظره با خونه‌های پلکانی که تو دل کوههای کردستان قرار گرفته. طاق بستان، یک مجموعه تاریخی با سنگ نگاره‌ها و طاق‌های بزرگ که ایران با شکوه ایران رو زنده میکنه. بیستون، یکی از مهمترین آثار باستانی ایران، سنگ نوشته داریوش بزرگ که تو دل کوه حک شده و داستانهای تاریخی ایران رو روایت میکنه. بریم به سمت شمال ایران. دوستان ممنون میشم حمایت کنید، پس لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره.
گنبد قابوس استان گلستان، برجی بلند و تاریخی که در فهرست میراث جهانی یونسکو ثبت شده و یادگاری از دوران سلجوقیانه. ترکمن صحرا، منطقه‌ای با دشت‌های وسیع و طبیعتی بی‌کر که فرهنگ ترکمن‌های عزیز رو میشه توش تجربه کرد. ماسوله گیلان، روستای پلکانی با خونه‌هایی که سقفشون حیات خونه بالاییه، جای دنج و فوق‌العاده زیبا، و البته میدان شهرداری رشت و همچنین انزلی زیبا. ولی از قلعه رودخان نباید گذشت، قلعه‌ای باستانی و پر رمز و راز که روی یک تپه در دل جنگل‌های گیلان ساخته شده. قلعه فلک الافلاک، قلعه‌ای با قدمت تاریخی که به عنوان نماد لرستان شناخته میشه. از اونجا میتونید یک چشمانداز خیره کننده از شهر خرم‌آباد داشته باشید. بریم سراغ همدان، آرامگاه بوعلی سینا در همدان، آرامگاه بزرگترین دانشمند و فیلسوف ایرانی که از نظر تاریخی و فرهنگی اهمیت زیادی داره. غار علی صدر همدان، غاری با دریاچه‌ای زیرزمینی که میتونی با قایق از داخلش عبور کنی. در آخر اگه دقت کرده باشین تو این ویدیو خیلی به مکانهای طبیعی ایران مثل هرمز، قشم، جنگل‌های هیرکانی و جاهای دیگه اشاره نکردیم. دلیلش هم اینه که تا وقتی فرهنگ لذت بردن از طبیعت رو یاد نگرفتیم بهتره به این هدایای الهی نزدیک نشیم یا حداقل آسیبی بهشون نرسونیم. مثل همون اتفاقات اخیری که تو عید در هرمز افتاد، وقتی که ناآگاهی باعث شد طبیعت لطمه بخوره. در آخر اگر جایی رو جا انداختیم شما توی کامنت ها حتما بنویسید. ممنون که همراه ما بودین. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره.